بسم الله الرحمن الرحیم. خب امروز رسیدیم به سیمای دیگه از سیمای یاران رسول خدا صلی الله علیه و سلم، از شاگردان پیامبر، از همراهان پیامبر، از حواریان رسول خدا صلی الله علیه و سلم، از نسل برگزیده اولین یا مخاطبین اولین اسلام، بانوی بزرگواری که امروز سیمای ایشون رو بخوایم به طور مختصر نگاهی بهش داشته باشیم، صحابی بزرگوار اسماء بنت سلامه تمیمی هست. اسماء بنت سلامه تمیمی هست. ببینیم ایشون کی هست. خب در همون کاروان اولیه زنان مسلمان، زنانی که اسلام رو پذیرفتن، این صحابیه بزرگوار قرار داره. مثل همه زنان دیگه در صبر و در صداقت هست. ایشون شخصیتیه که برای خودش داستانی داره و این داستان میتونه خیلی اهمیت داشته باشه، چرا که شوهر ایشون ضرب المثل هست در عبارتی، عیاش ابن ابی ربیعه مخزومی. خب حالا میخوام داستان همسر ایشون رو بخونیم، ببینیم داستان ایشون چیه. بله، اسماء بنت سلامه بنت ابن مخزومی تمیمی دارمی، خوب نگاه کنیم، مادر عبدالله ابن عیاش هست. مادر عبدالله ابن عیاش، عیاش ابن ابی ربیعه خب شوهر ایشون هست، عیاش ابن ابی ربیعه شوهر ایشونه، عبدالله ابن عیاش فرزند ایشونه. عیاش خب در همون ابتدای اسلام رو پذیرفت و جزو فقهای مسلمانان شناخته میشه و افرادی که صادقا قلبا و عملا کنار اسلام هست و قبل از اینکه رسول خدا صلی الله علیه و سلم به دارالارقم بره و در اونجا مرکز دعوی خودش رو آغاز بکنه، ایشون اسلام رو پذیرفته بوده و قبل از اینکه بگفتم که دعوت در اونجا شکل بگیره. خب در هر صورت عیاش اسلام خودش رو پنهان میکرد تا یه روزی که به همسر خودش توضیح داد که بالاخره من به دین محمد صلی الله علیه و سلم ایمان آوردم، شرایط خیلی سنگین بود، رعب‌آور بود، بالاخره اون شرایط قریشون هم ابتدای اسلام که تصور کنید افراد انگوش شما رو محدودن، میبینیم که همسر ایشون هم اسماء بنت سلامه هم چی میشه؟ مسلمان میشه. حالا مسلمان شدن در اینجا میدونی به چه معناست؟ به این معناست که باید همه سختی ها و رنج ها رو تحمل بشه. عصر مکیه، عصر سراسر رنج و شکنجه و اذیت و آزار و تعقید. وقتی آیات الهی رو در این روزها نگاه میکنیم، در این ایام مکی نگاه میکنیم، خیلی سنگینه. تحقیر هست، تهدید هست، تطمیع هست، آزار هست، انحصار هست، قتل هست، هر چه رنج و عذاب می‌بینید اونجا وجود داره. خب اینها که وقتی که مردم متوجه شدن قریشیان دعوت پیامبر داره اینجوری روز به روز قوی میشه، خب اینها گروه مؤمنان هم گروه اندکی بودن، اینها هم به هر طریقی سعی میکردن که اذیت آزار بکنن و فشار رو بر مسلمانان به گونه سنگین بکنن که نتونن اینها رو تحمل بکنن. گفتن خب بالاخره این بت‌های ما پیروز میشن، لات و منات و عزای ما، مثل که الان دیدی برخی ها منم میزنن با اون بت‌های ساختگی که خودشون ساختن، اینها پیروز میشن و محمد و دار دستش بالاخره یا به اسلام بر میگه مذرن میخوام، یا به اون شرک و شرک پرستی اینها برمیگردن به خرافات یا از بین میرن. و خب این بت‌ها عظمت داشتن، جلوش قربانی میکردن، بالاخره زیارتگاه داشتن، متولی داشتن، هارت و هورت داشتن، صبح تا شب مشرکان کنار این بت‌ها و زریها و قبرها و اینها میرفتند و میومدند و حاجاتشون فکر میکردن برآورده میشه و در همون خواب خیال‌ها و استدراج‌هایی که بود. اما ماجرا این گونه نشد، دیدن نه، روز به روز داره مسلمانان قوی تر میشن در مکه. اینجا بود که خداوند میگه زهر الحق و زهق الباطل، حق داره آشکار میشه، باطل داره از بین میره. این کار سنگین شد برای قریشیان، این بود که اذیت و آزار رو بر مسلمانان سخت کردن و به هر لحظه بیشتر از مسلمانان رو اذیت میکردن، از سرکشی، از حسادت، از دشمنی، از هر رفتاری رو علیه مسلمانان به کار گرفتن. خب در رأس اینها کی هست؟ ابو جهل هست و سعی میکنه که همه رو اذیت بکنه، به ویژه عیاش و همسرش رو اسماء که ما داریم نقل میکنیم. خب ایشون اذیت میکنه، این اذیت آزار شکنجه ها به مرحله میرسه که دیگه مسلمانان واقعا سخت شده بود براشون، تا اینکه خداوند شرایط هجرت رو به سرزمین حبشه که پادشاهی عادل در اونجا داشت فراهم کرد و اسماء با شوهرش عیاش به حبشه هجرت کردند و بالاخره اونجا دور از این فشارها و اذیت آزار در آزادی کامل تونستن الله رو عبادت بکنن. خداوند در اونجا به اونها فرزندی به نام عبدالله داد که خب داستان ایشون هم برای خودش داستانی است که بین فرزندان مسلمان هست که در حبشه به دنیا میاد. اما خب اینو در حبشه زیاد طول نمیکشه که اینا فکر میکنن در مکه شرایط خوب شد، دوباره برمیگردن به مکه، میبینن شرایط خوب نشده و تا اینکه هجرت دوم به مدینه فراهم میشه.
منابع تاریخی نقل میکنه عیاش ابن ابی ربیعه وقتی که به مکه برگشت و دوباره خواست به مدینه بره، با همراه عمر ابن خطاب رضی الله عنه بود. وقتی که بالاخره اینها به قبا رسیدن، اونجا به قبا رسیدن، عیاش با عمر وقتی به قبا رسیدن، ابوجهل و حارث دو تا فرزندان هشام اومدن اونجا. بهش گفتن نگاه کن، مادر تو قسم خورده که سرشو دیگه حتی مثلا این ذره مثل عربی سرش روغن نزنه، یعنی به خودش نرسه اصلا، یعنی میخواد خودش شکنجه بده، اعتصاب غذا فرض کنید کرده، زیر سایه این نره و خودشو در آفتاب قرار بده و اون همین جوری خواهد بود تا وقتی که مگر تو برگردی و باید بری بیه ببینیشو. با هر طریقی بود که اینو قانع کردند و فریب دادن و این رو آوردن چیکار کردن به مکه، در اونجا اینو به بند و زنجیر کردن و دو اینو در عبارتی اسیرش کردن. به مرحله این و برخی از مستضعفان مسلمان در شرایطی در مکه قرار گرفته بودن که رسول خدا صلی الله علیه و سلم طبق روایات صحیح که نقل شده در دعای قنوت برای اینها دعا میکرد، یعنی در نماز برای اینها دعا میکرد، در قنوت خودش میگو اللهم انج الولی ولید ابن ولید، یعنی مستضعفانی بودن، دست مشرکین بودن، خدای اونو نجات بده، اللهم انج سلبت ابن هشام، خدای سلبه ابن هشام نجات بده، اللهم انج عیاش ابن ابی ربیعه، عیاش ابن ابی ربیعه رو خدای نجات بده، اللهم انج المستضعفین من المؤمنین، خدای مستضعفان مؤمن رو نجات بده. خب اینا اسیر شده بودند و زندان شده بودند زیر شکنجه و اذیت و آزار که اللهم اشدد وطأتک علی مادر، که میگه خدا این کار رو بکن، خدا بر اینها سختی بیار. و این دعاهایی بود که پیامبر در قنوت برای این یاران خودش میکرد که ابو هریره نقل میکنه میگه یه روز پیامبر دیگه دعا نکرد، گفتم چی شده یا رسول خدا؟ میگه که اونها دارن میان و آزاد شدن، بله این مؤمنان مستضعف آزاد شدن و خداوند عزوجل دعای رسول خودش رو قبول کرده بود و عیاش بالاخره به همسر خودش اسماء ملحق شد و دوباره این کاروان خانوادگی و ایمان شکل گرفت و در کنار پیامبر خدا بودن. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم خب میرفت از خونه ابی ربیعه سر میزد، عیاش ابن ابی ربیعه و اسماء و اینها، حالشون رو میپرسید. میگه یه روز ایشون اومد تو خونه ابی ربیعه و بالاخره دیده بیماری داشتن، دیدن بیماری اینها، اسماء گفت یا رسول الله به من یه سفارش بکن، دلم میخواد یه سفارشی، یه وصیتی، چیزی من یاد بدی که به درد من بخوره. ببخشید. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم گفت آت الی اختک ما تحبین ان تأتی الیک، برای خواهر خودت یا برادر خودت، مهمانه اون کسی که میاد، اون چرا که بیار، اون رفتاری رو داشته باش، از پذیرایی، برخورد، لبخند، حفاظت از اون، حمایت از اون، یا مهمانداری که دوست داری اون با تو داشته باشه. و این میگه این سفارش بود که پیامبر کرد و چقدر سفارش زیبایی است. پیامبر صلی الله علیه و سلم داره دیگه، من کان یؤمن بالله و یوم الاخر فلیکرم ضیفه، هر کسی به خدا و روز آخرت ایمان داره باید مهمان خودش رو گرامی بداره، به مهمان خودش برسه، البته در حد توان، نه بیشتر از حد توان، اینو داشته باشیم. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم اسماء رو و همسرش عیاش و خانواده عیاش رو گرامی می داشت و اینها رو مورد توجه خودش داشت و حتی نقل شده که این پیامبر که از بچه های عیاش اومده بوده که فقط عطا الیه به سبی من ولد عیاش، که بچه رو آوردن از این فرزندان عیاش پیش پیامبر که این به این مرضی بیماری داشت. پیامبر صلی الله علیه و سلم شروع کرد براش دعا کردن، دعا میخوند که بالاخره دم بکنه، اینو به اصطلاح هست میگه اون بچه هم شروع کرد پیامبر تکرار کردن، هرچی پیامبر میگفت دعا میکرد اونم شروع کرد تکرار کردن. اهل خونه وقتی این صحنه رو دیدن خب ناراحت شدن، شروع کردن این بچه رو منع کنن، این کار نکن با رسول الله، چرا تکرار میکنی فلان. پیامبر اونها رو باز داشت، گفت این کار رو نکنید، با کودکان خودتون رحمت و عطوفت و محبت داشته باشید، کودکانتون رو اذیت و آزار ندید. رفتاری که متأسفانه خیلیا فکر میکنن مثلا شاید محترمانه باشه، نه، کودکان رو بزرگ بدارید در نزد خانواده ها و چیزی هست. این رفتاری که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم داره. اون چه که اینجا هست که اسماء بنت سلامه هم از پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم روایاتی هست که نقل کرده، از جمله عبدالله ابن عیاش که پسر ایشون هست که از این روایات رو نقل کردن که ربیع ابن ربیع بنت معوض هم این رو داره و مواردی که اومده. نکته خاصی رو که در اینجا مد نظر من بود، نیا کنید ما این رو میخونیم داستان رو. خب مثلا اسماء مسلمان شد، شوهرش مسلمان شد، زجر کشیدن، شکنجه شدن، رفتن به حبشه، دوباره برگشتن، دوباره هجرت کردن، عیاش رو دوباره با یک دامی کشیدن آوردن به مکه و اسیرش کردن، زنجیرش کردن و تحت شکنجه تا جایی که پیامبر در دعای قنوتش براشون دعا میکرد. وقتی که یک لحظه ذهن و روح خودمون رو با این شرایط همراه میکنیم،
بیاد لحظه در اون زمان فرو میریم، میبینیم سنگینی خاصی رو اینا تحمل میکردن. در حال اون نسل اولیه ببینید چقدر صادق و پاک بودن، چقدر اینها راستین بودن که میتونستن همه این رنج ها رو قبول کنن. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم برای اونها نگرانه، دعا میکنه در نماز قنوت و رنج هایی رو که اینها باید تحمل بکنن. آیا یک مسلمان همیشه میتونه، آیا ما واقعا مبارک مسلمان تحمل چند درصد این رنج ها و سختی ها رو داریم که بتونیم باز هم راضی باشیم به رضای خدا و به خاطر خدا، دین خدا، به خاطر نجات انسان‌های دیگه، تنها نجات خود انسان نیست. گاهی طرف میگه خب من ایمان میارم، خودم ایمان خودم رو حفظ میکنم، کاری به کسی ندارم، گلیم هم میگیرم که آب نبره. ولی خب این که واقعا منطقی نیست. انسان باید برای هدایت دیگران هم تلاش بکنه و در این تلاشی که دعوت رو علنی میکنی، نیکی و خوبی و توحید رو علنی میکنی، رنج‌های فراوانه. یاران رسول خدا صلی الله علیه و آله رنج‌های زیادی رو کشیدن. ما در چند جمله میگیم میریم، مثلا بدونی که حس بکنیم، لمس بکنیم وجود ما، روح ما اون رو. و امیدواریم که خداوند این توفیق رو بده که حداقل اندکی درک بکنیم. ما که تحمل سختی و رنج رو نداریم، اندکی سختی های یاران رسول خدا صلی الله علیه و سلم رو درک بکنیم و نسبت به اونها احترام قائل بشیم و براشون دعای خیر بکنیم، چرا که اینها برگزیدگان بودن. اگر اونها خوب نبودن که وای به حال بقیه. تا روز دیگه و سیمای دیگه و داستان دیگه، در پناه خدای مهربان باشید. خدایا رو نگهدارتون.